سلام عرض کنم خدمتتون. با جلسه 16 از دوره آزمون محاسبات درس استاتیک در خدمتتون هستم. در این جلسه قراره با هم در مورد جبر بردارها بحث کنیم. در جلسه آتی هم به همین شکل. در این جلسه در مورد روش‌های هندسی و ترسیمی با هم صحبت کنیم. در جلسه آتی هم به روش تحلیلی میپردازیم. اما جبر بردارها چیه؟ روش هندسی به چه صورتیه و روش ترسیمی به چه صورتیه؟ قبل از اینکه بخوام شروع به آموزش کنم ازتون خواهشمندم که اگر ویدیو ما رو در یوتیوب تماشا می‌فرمایید کانال رو سابسکرایب کنید، ویدیو رو لایک کنید و اگر ویدیوهای ما رو در آپارات تماشا می‌کنید کانال رو دنبال کنید، ویدیو رو لایک کنید تا حامی ما در ادامه این مسیر و ضبط این آموزش‌ها باشید. خب با هم شروع می‌کنیم. طبق معمول من وارد پاورپوینت هم میشم. دوره آموزش استاتیک جلسه 16 جبر بردارها، روش هندسی و ترسیم. خب من اینجا دو تا بردار رو در تصویر برای شما کشیدم روی محور x ها و روی محور y یا هم y. ببینید میخوایم ببینیم این دو بردار رو اگه بخوایم با هم جمعشون کنیم و یک بردار برآیند به دست بیاریم به چه شکلی اتفاق میفته. اولا خود بردار A ما میدونیم از دو مؤلفه به دو مؤلفه A x و A y تجزیه میشه و همینطور بردار B رو ما میدونیم به دو مؤلفه B x و by تجزیه میشه. خب این الان تجزیه دو برداره که خب اینا رو قبلا هم با هم کار کردیم، بلدیم. اما یه نکته اینجا وجود داره، میگیم که در دو بردار، ببینید من تاکید میکنم روی دو بردار، نگفتم سه بردار، در دو بردار وقتی چی باشه؟ وقتی که فقط دو بردار داریم، من باز هم رو تاکید میکنم، وقتی که فقط دو بردار داریم، درست شد؟ وقتی که فقط دو بردار داریم چه اتفاقی میفته؟ اگر اینجا من یه متوازی الاضلاع، یعنی این زد رو ادامه بدم، متوازی با این موازی با این باشه، این زد هم ادامه بدم موازی با این باشه، این بردار که از این نقطه ترسیم میشه به اینجا خطیشه اسمش میذارم R. این بردار برآیند، درست شد؟ پس این بردار برآیند ماست و داریم رابطه ای رو میگیم R2 مساویه اندازه A به توان 2 به علاوه اندازه B به توان 2 به علاوه 2 تا اندازه A اندازه B. خب اینجا من نکته بهتون بگم قبل از اینکه ادامه مسئله رو بنویسم. اینجا اگه من یک زاویه‌ای داشته باشم آلفا، اینجا زاویه داشته باشم بتا، زاویه بین A و B من میشه آلفا به علاوه بتا، مثلا اسمشو میذارم تتا، میشه زاویه بین A و B، بردار A و بردار B، پس 2A به کوسینوس تتا. خب که الان میدونیم تتا هست آلفا به علاوه بتا. خب این رو داشته باشید زمانی که فقط دو تا بردار داریم و برآیندشون میخوام. اما یک قضیه ای داشتیم اگه یادتون باشه، قضیه سینوسا. قضیه سینوس ها چی میگه؟ اینجا میگه R به سینوس تتا مساوی A به سینوس آلفا مساوی B به سینوس بتا.
این هم دقیقا قضیه سینوس هاست که اینجا مصداق داره و میتونید از این روابط زاویه رو اگر نداشته باشید به دست بیارید. اما این روش در مورد روش در حقیقت هندسی ما بود. این روش رو میذاریم روش هندسی. یک روش دیگه داریم، روش ترسیمی. اگر شما یک شکلی داشته باشید، مثلا یک دایره رو ترسیم میکنم و اینجا یک سری مثلا بردار داشته باشید، بردارهای آزاد، بردار F1 F2 F3 F4 F5 و مثلا F6. درسته؟ میتونیم به این شکل F1 رو بکشیم، از ابتدای F2 رو بذاریم انتهای F1 F3 F4 F5 و حالا F6 و بردار برآیند در حقیقت چی میشه توی این شکل؟ میشه ابتداش به ابتدای این، انتهاش به انتهای این بردار برآیند شما میشه. این اگه F1 باشه، این اگه F2 باشه، این اگه F3 باشه، F4 F5 و F6. خب اینو تا اینجا داشته باشید. فرض کنیم ما یک سری بردار داریم به این شکل به ما داده شده، مثلا این F، دوباره یه F اینوری داریم، دوباره یه F اینوری داریم، یه F اینطوری داریم، یه F، یه F، یه F و یه F. با روش ترسیمی میگیم آقا این اندازه بردار با این اندازه برابره، مخالف همه جهتاشون، پس این با این میره، این با این میره، این با این میره. خب جهت این یه دونه با جهت این یه دونه دقیقا تو یک راستا هم. پس اینا با هم نمیرن، پس برآیند اون میشه 2F. این روش شد روش هندسی، این روش که بذارم شما دو شد روش ترسیمی. فرمول مهمی که داشت، برآیند بردارها چی شد؟ A2 B2 2AB کوسینوس تتا که قبلا هم تو مثلثات داشتیم. قضیه سینوس هم توش مصداق داشت، یعنی مثلا اگه بردارها رو داشتی A به سینوس تتا، A به سینوس آلفا، B به سینوس بتا، میتونی چیکار کنی؟ ازش به دست بیاری زوایات رو از این فرمول. خب امیدوارم استفاده کافی از این جلسه برده باشید. اینو تمرین بفرمایید. سوالی، نکته‌ای چیزی بود برای من کامنت کنید زیر ویدیو و سابسکرایب فراموشتون نشه. تا جلساتی شما رو به خدای بزرگ سپارم. خدا نگهدار.